با گذشت ایام و تحکیم استقلال رویه ایدانه و تنتنه‌های جشنی فضای کشوری صاحب استقبالمان را فرا گرفته و آن همه مشکلات و معماها پس سر گردیدند و دستاوردهای دوران استقلالیت از آن گواهی می‌دهند که مردم وطن دوست و سربلند کشور در تحکیم اقتدار اقتصادی تاجیکستان سهمی ارزنده می‌گذارند. همین است که امروزها در شهر ترسونزاده کارهای آبادانی، سازندگی و بنیادکاری جریان دارد. با تشبث و دستگیری اساسگزار صلح و وحدت پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در تمام جمهوری 1300 روز آبادانی اعلان گردیده است و ما مردم شهر ترسونزاده نیز از این الهام تازه گرفته کوشش به خرج داده ایستاده‌ایم که در شهر ترسونزاده سازندگی و آبادکاری را باز هم خوبتر و بهتر به دست مانیم و امروز به همه نظر است که از دروازه شهر ترسونزاده تا به مرکز شهر همه جا گلپوش و آبادکاری ها شده ایستاده است. کوشش به خرج می دهیم که روزهای استقلالیت را با یک شکوه و شهامت خاصه جشن گیریم و تا 30 سالگی استقلالیت یک چند کارهای خوب و سازنده را براه مانیم. در کارهای آبادانی و کبودی‌زارکنی شهر ترسونزاده به پیشواز جشن‌های ملی و تاریخی ساکنان و کارمندان کارخانه و تشکیلات نیز روزهای استراحت دست یاری می‌رسانند تا در شکوفایی شهر خود سهمگذار باشند. تمام کوچه و خیابان‌های این شهر صنعتی به طور ایدانه آرا داده شدند برای قبول مهمانان عالی‌قدر داخلی و خارجی آماده می‌باشد. بخشیده به جشن‌های در پیش ایستاده از آن جمله جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر ترسونزاده روند کارهای آبادانی سازندگی رفته ایستاده است، با مرام رفته ایستاده است و از آن جمله امروز در شهر ترسونزاده از جانب مؤسسه منزلی کمنالی زیاده از 300 عدد چراغ‌های روشن دهنده در شهر عوض کرده شدند و پورا تمام کوچه‌های شهر ترسونزاده این روزها با روشنی تامین هستند و تمام گلگشت‌های شهر با گل‌های موسمی تامین شدند و باید گفت که زیاده از 200,000 گل‌های موسمی در شهر شناخته شدند که امروز نشونماشون خیلی خوب رفته ایستاده است و تمام مردم شهر ترسونزاده امروز انمی مرام سازندگی رو پیشه خود کرده، همه از یک گریبان سر برآورده برای تازگی و برای آبادکاری سهم ارزنده خود را گذاشته ایستادند و من با باوری تام گفتم میتوانم که جشن‌های در پیش ایستاده رو با یک شکوه و شهامت خاصه امروز جشن میگیریم و شهرمون رو باز هم از این زیباتر و دلاراتر می‌گردیم. باعث سرفرازی است که جشن‌های دولتی را مردم تمدن‌ساز و آبادگر و زحمت‌پیشه و با فرهنگ شهر ترسونزاده با روحیه بنیادکاری و سازندگی استقبال گرفتند برای باز هم تحکیم بخشیدن پایه‌های دولت جوانمان سهم وطن دوستانه خود را می‌گذارند.